روزه سحرش ساعت 4:17 نویستگی تا بر آمدن آفتاب 6 و چند. باید ما همون 4:17 بندیم دهانه یا تا 6 و چند چی کنیم؟ او ششش بیگاهی است آخر وقتی افطار است میخیل نه؟ نه ها همون فجرت کو سحری از ها 4:17 تا 5 و چند نویستگی دیگه ما باید همون یکمش بر دهانمون رو بندیم یا ممکنه که خوریم بود تمامش. اونا همون برادرای همشهریتان پرسید که اون مقصدش چی باشد از این دوتا رقم موندن. یکتش اگر وقتی سحری باشد و یکتش وقتی قامت باشد. مثلا مسجدها گاه وقتی قامت هم می نویسن که مثلا از آن فلان وقت به قامت فلان وقت برسیده بیاینه. دویمش اگر وقتی قامت باشد اون وقت به علاقه خورید روزتون باطل است. یعنی یکمش حرکت میکنید تمام کنید. اما یکمش وقتی دهان بندی هست غالبا نمیخیل است.